سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدیم به ویدیو آموزشی جدیدی دیگه. توی ویدیو اومدم آموزش بدم که چطوری عکس رو داخل فتوشاب سیاه سفید کنین. یک روش ساده داره که یک روش رو من بدم. برای سیاه سفید کردن هر عکسی که می‌خوایم وارد می‌کنیم، برای سیاه سفید کردن باید روی لایه‌تون باید کلیک کنین در این قسمت و این گزینه بلک اند وایت رو روش کلیک می‌کنیم و اینجا خودش واسه یه تنظیماتی رو داده و سیاه سفیدش کرده که شما اگر می‌خواین پر رنگ‌تر، کم رنگ‌تر یا اینا رو اگر می‌خواین دستکاری کنید و می‌تونین تغییر بدین اگر خوشتون نیومد و روش انجام بگیره. یادتون باشه اگر هم خواستین فقط روی این لایه، مثلا بعضی وقتا هست شما عکس میذارین پایین‌تر، مثلا من مثال میزنم براتون، مثلا بعضی وقتا هستش که شما یه دونه عکس زیر این هم هست، بعضی وقتا هست مثلا شما میخواین روی این عکس مثلا سیاه سفیدش کنین ولی میبینین هر دو تا سیاه سفید شده، مثلا شما این لایه رو نمیخواین سیاه سفید شه. شما فقط تنها کاری که باید بکنین وقتی که روی بلک اند وایت زدین این گزینه روش کلیک کنین که فقط روی این ماسک شه و سیاه سفید روی این انجام بگیره. حالا لازم هم نیست حتما اون کار رو بکنید. شما اگر اونجام نرفتین فقط همین لایه رو کلیک میکنین و آلت رو نگه میدارین و ما بین اونا کلیک میکنین. مثلا به این شکل که میبینید باید روی لایه بالا کلیک میکنین و آلت رو نگه میدارین و ما بینش یه دونه کلیک میکنین که با هم ماسک میشن. لازم نیست حتما اون قسمت رو برین.